برای سال نو دنبال شیرینی‌هایی هستین که خیلی راحت و آسون و سریع پخته بشه و خیلی خوشمزه و خوشگل باشه، ویدیوی امروز رو تا آخر ببینید. من مریم ابراهیمی هستم و امروز قراره با همدیگه 4 مدل شیرینی با خمیر هزارلا درست کنیم. بریم که مواد اولیه رو ببینیم. من امروز میخوام شیرینیامو با خمیر هزارلای آماده درست کنم. همونطور که میدونین تهیه خمیر هزارلا کار تقریبا زمانبر و پیچیده‌ایه و درست کردنش مهارت زیادی میخواد. از این جهت الان خمیرهای هزارلای آماده به وفور توی بازار هست و شما میتونین آمادهش رو تهیه کنید. خمیر رو از 3 تا 4 ساعت قبل از فریزر به یخچال منتقل میکنیم و 30 دقیقه قبل از اینکه کارمون رو شروع کنیم از یخچال خمیر رو خارج میکنیم تا به دمای اتاق برسه. حالا خمیر رو از بستش خارج میکنیم و خیلی آروم به صفحه آرد پاشی شده منتقل میکنیم. دقت کنید که خمیر فشار زیادی بهش وارد نشه تا لایه‌های اون از بین نره. همچنین دمای اتاق باید خنک باشه چون این خمیر میونه خوبی با گرما نداره. اطراف خمیر رو رولت میکنیم تا هوا بتونه وارد لایه ها بشه. حالا یه دونه تخم مرغ رو مخلوط میکنیم تا از لختگی در بیاد و خیلی آروم طوری که روی لایه ها شوره نکنه روی نصف خمیر میمالیم. حالا هر 2 سانتیمتر خمیر رو رولت میکنیم. تقریبا به نوارهایی باید برسیم با ابعاد 2 در 25 سانتیمتر. توی این مرحله فر رو با دمای 220 درجه روشن میکنم تا حسابی داغ بشه. من میخوام خمیر رو دور این قیف‌های استیل بپیچم. هم میتونین اینا رو از لوازم قنادی تهیه کنین و همین که خودتون با فویل ضخیم درست کنین. نیاز به چرب کردن هم نداره چون خمیر هزارلا روغن زیادی داره. خمیر رو همونطور که میبینین طوری که لایه ها یکم همدیگر رو بپوشونن دور قیف میپیچم. شیرینی دوم شیرینی زبون که خیلی پرطرف داره. 2-3 قاشق غذاخوری عسل رو با 2 قاشق چایخوری آب همدمای اتاق رقیق میکنیم. نباید خیلی شل باشه، همونطور که توی تصویر میبینید مناسبه. حالا نیمه بعدی خمیر رو با عسل رومال میکنیم. قالب شیرینی زبون رو شما میتونید تو ابعاد مختلف از لوازم قنادی تهیه کنید. حالا خمیر رو قالب میزنیم و آروم شیرینی‌ها رو توی سینی فر که با کاغذ روغنی پوشوندیم میچینیم. نیازی به چرب کردن کاغذ روغنی نیست. حالا با رولت یا چاقو آروم یه برش وسط شیرینی‌ها میندازیم. دقت کنید قیف‌ها رو طوری توی سینی بچینید که قسمت آخر خمیر به زیر قرار بگیره تا موقع پخت باز نشه. شیرینی‌ها رو به مدت 30 دقیقه داخل فر گرم شده در طبقه وسط قرار میدیم.
10 دقیقه اول دمای فر 220 درجه باشه و زمانی که لایه ها بالا اومدن برای پخت مغز شیرینی ها دما رو میاریم روی 180 درجه و 20 دقیقه هم دمای 180 درجه بپزه. زمانی که شیرینی ها رو از فر در آوردیم و داغ هستن، یک لایه دیگه عسل رقیق شده روی زبون ها میمالیم و به دلخواه کنجد یا پودر پسته روشون میپاشیم. زمانی که قیف ها خنک شدن آروم از قالب در میاریم. 250 گرم خامه قنادی رو از 2 ساعت قبل از فریزر خارج میکنیم و زمانی که مثل تصویر نرم شد با دور تند همزن هم میزنیم تا فرم بگیره. بعد خامه رو به قیف منتقل میکنیم و با ماسوره دلخواه توی قیف های هزارلا رو پر میکنیم. دو مدل از شیرینی ها آماده شد. برای 2 مدل بعدی ما نیاز داریم به یک کرم پنیری و مربا. برای کرم پنیری 1/4 پیمانه شکر رو با 150 گرم پنیر ماسکارپونه یا پنیر خامه‌ای، 1/2 قاشق چایخوری وانیل و 1 دونه زرده تخم مرغ مخلوط می‌کنیم تا به یک کرم یک دست برسیم. حالا مثل دفعه قبل خمیر رو به صفحه آرد پاشی شده منتقل میکنیم، دورش رو رولت میزنیم و حالا خمیر رو همونطور که میبینید به 2 قسمت تقسیم میکنیم و قسمت اول رو به 6 قسمت و قسمت دوم رو به 2 قسمت تقسیم میکنیم. البته دقت کنید که ابعاد شیرینی ها دست خودتونه و شما میتونید اینا رو کوچیک‌تر یا بزرگتر کنید. حالا خیلی راحت همونطور که توی تصویر میبینید با چاقو و چنگال به خمیر شکل میدیم. شیرینی ها رو به سینی فر منتقل می کنیم و این بار هم مثل دفعه قبل فر رو از قبل روشن می کنیم تا کاملا گرم بشه. از کرم پنیری وسط شیرینی ها قرار میدیم و به دلخواه از مربا یا میوه ها برای وسط کرم استفاده می کنیم. از تخم مرغی که داشتیم برای رومال استفاده می‌کنیم. شیرینی ها رو مثل دفعه قبل داخل فر گرم شده قرار میدیم. 10 دقیقه اول دمای 220 درجه و 20 دقیقه بعد دما رو به 180 درجه کاهش میدیم تا وسط شیرینی ها هم بپزه و بعد شیرینی هامون حاضره. خب همونطور که دیدین توی کمتر از 1 ساعت 4 مدل شیرینی با هم درست کردیم. امیدوارم این رسیپی رو هم دوست داشته باشین و برای سال نو حتما ازش استفاده کنید.